سلام دوستان، سال نوتون مبارک. امروز در خدمتتون هستیم با یک تجربه نزدیک به مرگ که مربوط میشه به جناب آقای غلامیان. ایشون یک تجربه نزدیک به مرگ جذاب و زیبا دارن که دوست دارم بریم و از زبون خودشون بشنویم. به دلیل شغلی که دارن نمیتونیم تصویری در خدمتشون باشیم، ولی خب به صورت صوتی ما این اجازه رو ازشون گرفتیم که این برنامه به صورت صوتی ضبط بشه. قبل از اینکه شروع کنیم مثل همیشه لایک این ویدیو باعث میشه این ویدیو بیشتر پیشنهاد داده بشه و خیلی به ما کمک میکنه. عضویت داخل کانال، همون دکمه سابسکرایب هم باز کمک میکنه که ویدیوها بیشتر پیشنهاد داده بشن به افراد مختلف و طیف وسیع‌تری بیان ویدیوهای ما رو ببینن. من زیادگویی نمی کنم، بریم سراغ تجربه آقای غلامیان عزیز. جناب غلامیان بفرمایید چی شد؟ بسم الله الرحمن الرحیم. اللهم جل ولیک الفرج والعافیة والنصر وجعلنا من خیر الاعوان والانصار والمستشهدین بین یدیه. و هر سلام خدمت شما برادر عزیز جناب باقرزاده و بینندگان و شنوندگان این برنامه خوبتون. ابتدا به ساکن عرض تبریک دارم خدمت دوستان فرستیدن سال نو رو انشالله سال پر از خیر و برکت و هم با سلامتی در کنار خانواده محترمشون داشته باشن، همچنین قبولی طاعات و عبادات عزیزان. خب حقیقت این که من دو تا روایت رو میخواستم خدمت شما و دیگر دوستان به اصطلاح عرض کنم که یک روایت مربوط به اصطلاح همان روایت زندگی پس از زندگی که در برنامه مختلف که شما هم در این راسته داره فعالیت میکنید، یعنی یک تجربه نزدیک به مرگ خدمت دوستان ارائه بدم و یک خوابی که حالا شاید نشد به اصطلاح به بیان بگیم خواب شدم، اینم یک نوع تجربه نزدیک به مرگ بود که اتفاقی برام افتاد که انشالله اینو به اشتراک میذارم، انشالله دوستان بتونن استفاده کنن. خب هدف از ارائه این برنامه ها بیشک یک تلنگری است که ماها بیدار بشیم از خواب غفلت و بتونیم با استفاده از تجربه دیگران به سوی نور و روشنایی بریم. خب من خلاصه کنم عرایزم رو. حدوداً فکر کنم سال 95 بود، ما به همراه چند تن از اقوام درجه به درجه خودمون به اصطلاح عازم سفر اربعین شدیم، یعنی می‌خواستیم بشیم. عزیزانی که با ما همراه بودن خب سال قبل به صورت مداوم میرفتن و اون سالی که بنده خواستم که باشون همراه بشم، یعنی این سفر خیلی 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 رغبت در وجود من بود، یعنی می‌خواستم به هر قیمتی برم. خیلی تلاش کردم و دقیقه 90 به اصطلاح اون اسباب سفر جور شد، حالا بحث ویزا و موارد دیگه جور شد. خلاصه ما حرکت کردیم و حدوداً 5 نفرم بودیم که ما برای رفتن دو تا ماشین داشتیم، یه ماشین پراید داشتیم، یه ماشین سمن. اکثر دوستان که میگفتن با این ماشین پراید بریم، ولی نمیدونم چرا به دلم افتاده بود که ما با ماشین سمن بریم و به اصرار من باعث شد که ما با این ماشین سمن بریم و در واقع عرض خواهم کرد که حالا این اصرار بنده به کجا ختم شد. خب قبل از این که ما عازم این سفر بخوام بشیم، پدر بنده و یکی از اقوام بنده یه خوابای آشفته دیده بودن که پدرم به من گفته که شما این سفر رو نرو. لازم به ذکر من عرض کنم خدمتتون در اون دوران، یعنی اتفاقی که افتاده بود، یکی 2 سال قبلش بنده به عنوان به اصطلاح مدیر آموزگار توی مناطق محروم تدریس می‌کردم و پدرم خوابی دیده بود. خواب من برای مبنا بود که من بچه‌های مدرسه رو اردو دارم میبرم توی یک دارد دریاچه مانندی که اینا میافتن غرق میشن، من اونا رو نجات میدم، آخرش خودم میافتم غرق میشم. و خوابی که خودم قبل از این سفر دیده بودم به این شکل بود که ما یکی از اقواممون یه جوانی بود که بیماری ناعلاجی داشت و ایشون فوت میکنه. من خواب میبینم که ایشون در ابتدای ورودی محل با یک سینی که توش یه قرآن سبزی بزرگی به اصطلاح قرار داده با یک چهره ناراحت میاد به پیشواز من که بخوام سفر برم، از این قرار رد میشم و پشت سر این به اصطلاح عزیز یک هیبت انسان نمایی بود که چهره مشخص نبود، بعد سیاه بود ولی خیلی بود، حدوداً 4 متر 3-4 متر هم به اصطلاح طول قدش بود. خب من از این قرآن رد شدم، از خواب بیدار شدم. این یه حس درونی همیشه من میگفت که تو این سفر اتفاق میفته. من حالا یکی از اقوام درجه اون که دایی بنده بود که اونا راننده بود و به همراه ایشون به اصطلاح این سفر اربعین شده بودیم، من براش تعریف کردم که این میگفت آقا حالا به شوخی به مزاح میگفت که تا آخری سر ما به باد میدی با این خوابایی که میبینی. خب ما تو این مسیر صدقه میدادیم، خلاص ذکر میگفتیم
عرضم به حضور شما بنده تا یعنی از این نقطه‌ای که ما حرکت کردیم تا نزدیک مرز مهران بنده جلو نشسته بودم، چون ماشین ایربگ اینو داشت. بنده از این لحاظ خیالم جمع بود و آروم میرفتیم، کمربندم نمی‌بستم. یه تقریبا 30 کیلومتر مونده و به مرز مهران، انگار یه چیزی از درونم، یه ندای از درونم هی من میگفت برو پشت بشین. خب من یه جوری کلافه شده بودم و یکی از اقوام درجه دوی ما که پشت نشسته بود اصرار کردم شما از سن تو از من بزرگتر، رسیدیم دیگه، حالا شما یه خورده جلو بشین. خلاصه از ایشون انکار، از بنده اصرار، موفق شدم. خلاصه ماشین ایستاد، بنده رفتم پشت نشستم، ایشون اومد جلو. زیر 5 دقیقه 3 دقیقه هم نشد که یک ماشین 206 که داشت برمیگشت از سفر و خوابش میبره با بودن 170 کیلومتر سرعت شاخ به شاخ میزنه به ما. یعنی طوری میشه که این شدت ضربه تمام افرادی که داخل ماشین 206 بودن همه پرت میشن بیرون و حالا اونجا اتفاقی برام افتاد خدمتتون عرض میکنم. قبل از این نکته عرض کنم که 2 تا هلیکوپتر با بچه هلال احمر که آماده باش بودن، قبل از برخورد این ماشین 206 رو میبینن که به اصطلاح با یه سرعت و یک حرکت نامتعارف داره حرکت میکنه و متوجه شدن یه اتفاق قرار بیفته که همزمان همراه ماشین میاد و لحظه برخورد اینا شاهدش بودن و میان پایین. اتفاقا فیلمش هم گرفته بودن و اون زمان پخش هم شده از صدا شبکه استان ایلام. خب وقتی این ضربه، این شدت این ضربه به اصطلاح حاصل شد، قبل از این من صدای فریاد دایم که راننده بود شنیدم و آخرین صدایی که شنیدم این بود. همین لحظه که این صدا تموم شد خودم رو بالای سقف ماشین احساس کردم، یعنی روی ماشین هستم و هلیکوپتری که بالا سرمون بود، پروانه های هلیکوپتر مثل یه صحنه آهسته، یه حالت بسیار، شما فکر کنید مثلا یه فیلم رو 100 برابر آهسته کردید. این پروانه هلیکوپتر خیلی آروم آروم و آروم آروم میچرخید. همزمان هم برگ‌هایی که اصطلاح درختایی که اطراف بود، این برگام رو هوا معلق بود و افرادی که حضور داشتن، من از دور اینا رو می‌دیدم، هیچ کدوم از ترس جلو نمی‌اومد. خاطر شدت اونقدر زیاد بود اینا وحشت کردن، هیچ که جلو نمی‌اومد که یک کمکی بکنه، امدادی برسونه. حالا شاید به خاطر اون چرخش پرهای هلیکوپتر بود که اینا می‌ترسیدن جلو بیان. الایال بنده اینجا متوجه شدم که بنده فوت کردم، یعنی مردم، روح از بدنم جدا شده. حالا من در تفصیل عرض می‌کنم که این حس چه حسی بود، حالت چه حالتی بود. یعنی اون جدا شدن روح، همونطور که دوستان زیادی این تجربه رو داشتن و بیان کردن، میخوام بهتون بگم که وقتی که این حالت ایجاد شد، یه حالت سبکی بسیار عجیب، یه حالت انگار جدایی از یه درد، انگار جدایی از یک تاریکی و بحث شدن و رسیدن به یه روشنایی بود. با اینکه حس بسیار خوبی داشتم، ولی چون آتش زیارت به اصطلاح حرم آقا امام حسین و کلا بحث سفر 40 در من اونقدر زیاد بود که رو به حرم کردم. در همون حالتی که معلق بودم رو به حرم کردم و گفتم یا آقا، حالا گریه هم میکردم تو حالت، یا آقا ما لایق نبودیم که بیام پابوست، چون اولین سفرم بود و واقعا این آتش در وجودم بود. به محضی که این جمله رو گفتم، به یه سرعت بسیار تند، بسیار اصلا غیر قابل وصف، اصلا برای دنیای مادی نمیشه این رو تفسیر کرد، اومدم تو جسم خودم و زمانی که تو جسم خودم اومدم یک نفس بسیار عمیق کشیدم که انگار همون جونی که دوباره به آدم داده میشه. خب وقتی این اتفاق افتاد، از شیشه بغل پرت شدم پایین و دقیقاً اینو خوابی که پدرم دیده بود همونجا اتفاق افتاد. یعنی تک تک این آدما رو بنده از تو ماشین آوردم بیرون. بعد عرضم به حضور شما، خب اونجا مچ پام شکسته بود، بردم بیمارستان، من از اتاق عمل فرار کردم. دکتر میگفت آقا تو اشتباه میکنی، سال دیگه برو، تو الان پات شکسته. گفتم شما نمیدونی چی شد، بنده از مرگ صد جان سالم به در آوردم، بخوام دست خالی برگردم پاهام قد بشه باید برم. خلاص سرتون درد نیارم، با پای شکسته، با دنده‌های آسیب دیده، خب مسیر پیاده‌ام رفتیم با دیگر همراهان و برگشتیم. و جالب اینجاست که در این مسیر کوچکترین درد احساس نکردیم، ولی وقتی که برگشتیم خودم نزدیک بوده یه ماه خورده بود که واقعا با درد عجیبی، با درد بسیار شدیدی مواجه بودم که آرام آرام بهتر شد. خب ببینید، این حس بسیار کوتاه میخوام اینو عرض کنم، وقتی که روح از جسمم خارج شد، این حس سبکی و اون حس نورانیت عجیب بود و زمانی که من رو به حرم کردم و اون جمله رو گفتم، برگشتم به جسمم، اون دردم آمد به سراغم. شما حتما تو روایات مختلف دیدید که زمانی که اونها تجربه کردن و اون حس خوب، سبکی، دور از درد، دور از غم
و روشنایی رو توصیف کردن، زمانی که برگشتم به جسمشون دوباره دردها برگشت. و این برای منم همین صدق میکنه، وقتی برگشتم اصلا انگار وارد دنیای دیگه شدم، همین دنیای مادی که ما داریم میبینیم. خب سعی کردم به صورت خلاصی این رو مباحث رو به اصطلاح بحث تجربه خودم رو عرض کنم. من حقیقتا میخواستم یک مورد دیگه ای که به اصطلاح الان میخوام تعریف کنم رو این رو بیام ابتدا عرض کنم، ولی خب دوست داشتم که اول این مورد رو عرض کنم، چون اکثرا مخاطبان دنبال شنیدن و ارزم تجربه این تجربیات هستند و خب در ادامه اینو عرض کنم. این تجربه بودن سال 95 بود. 10 سال میخوام برگردم به عقب. همون زمانی که بنده در یکی از به اصطلاح مناطق محروم توی یه مدرسه به عنوان مدیر آموزگاه، یعنی از کلاس اول تا پنجم تدریس می‌کردم، معلم و مدیر کلا خودم بود، یعنی تنها یه مدرسه دست من. 10 سال به عقب، یعنی عقب‌تر از 95، یعنی سال 85. بله سال 85 درست، بفهمید. خب من زمانی که توی این مدرسه تدریس می‌کردم خاطرم میاد که خب چون مناطق محروم بود رفت آمد سخت بود، شبا اونجا بودم، یعنی یک مدرسه‌ای بود که اتاقی داشت که بنده اونجا اسکان داشتم و به صورت رندوم شبی 2 تا 3 تا از این دانش آموزا پیش من میموندن، من باشون درس کار میکردم، حالا فیلم آموزشی براشون میذاشتم و حالا کارهای تو این سطح. هر روز من اونجا خاطرم هست که زیارت به اصطلاح دعای توسل میخوندم تنها با بچه‌ها. حالا اینو میخوام عرض کنم، این تجربه‌ای که میخوام در ادامه عرض کنم، میگم شاید به واسطه این دعاها بود، شاید به واسطه این راز نیازها بود. علاوه خب اون زمان بنده متأسفانه درگیری بیماری بودم، به طوری که اصلا دائم باید سیر آتله‌هایی به گردنم می‌بستم. یعنی طوری بود که اگر می‌خواستم بچرخم و جهت‌های مختلف نگاه کنم، با گردنم به هیچ وجه نمی‌چرخید، باید با کل بدنم می‌چرخیدم. خب چون منطقه محروم بود، وسیله ایاب زمان موتور بود، یعنی با موتور رفت آمد می‌کردم و همین به اصطلاح سرمای شدیدی که در اون منطقه بود، این مزید بر علت شده بود که دردهای من بیشتر بشه. خب طوری شده بود که دیگه مسکن‌های مختلف روز چند تا من مسکن تزریق می‌کردم، اینا دیگه جوابگو نبود. خب رفتم پیش یک از پزشکای حاضق شهر که تازه از خارج اومده بود، یعنی تجربه بسیار خوبی داشت. خب ایشون بنده رو ارجاع دادن به فیزیوتراپی و گفتن که باید فیزیوتراپی انجام بدی، اگر جواب داد خب فبل، اگر نداد شما جراحی بشی، وقتی هم جراحی بشی بعدش نمیتونی کار سنگین انجام بدی. خلاص ما یه دوره‌ای که 2 ماه رفتیم فیزیوتراپی اینا که متأسفانه جوابگو نبود. بعد ایشون یه فرصت تقریبا یه هفته 10 روز من داد که شما خودت آماده کن باید برای جراحی، که یه هفته دیگه تماس بگیر که این زمان رو سیو کنیم با هم دیگه. خب توی همین یه هفته‌ای من خب صبح‌ها بودن نماز صبح بلند می‌شدم با موتور مثلا حرکت می‌کردم به این منطقه محروم که ساعت 7:30 مدرسه باشم. یکی از این روزها من ارزم بود تازه ازدواجم کردم، فکر کنم 2-3 ماه شده بود. حالا خونه پدری بودم و تو خونه به اصطلاح خوابیده بودم، دمای صبح، یعنی قبل از اذان صبح من خوابی می‌گیرم. ما یه خونه باغی داشتیم که تو این خونه باغ، شما اگه فیلم پدرسالار دوستان خاطرشون باشه، همچین چیزی یه خونه باغ داشتیم. تو این خونه عمو، عمه و خون پدرم زندگی می‌کردیم. کنار این خونه باغ ما یک اتاقکی داشتیم، به اصطلاح انبار کاه و انبار برنج و این چیزها بود. این میخوام اینو عرض کنم که دقیقاً این اتفاق اینجا تو این انبار افتاد. خب ما تو این انباره بودیم ولی عاری از هر نوع آلودگی بود، هیچی اونجا نبود، فقط این فضا بود. بعد ما زمانی که تو این فضا بودیم یک صدای از آسمان به اصطلاح فریاد زد که قیامت شد. همین زمانی که این صدا به گوش رسید، زمین و زمان مثل یه زلزله بسیار شدیدی که زمین و زمان رو بخواد به هم بدوزه، این اتفاق افتاد و همزمان آب دریا که در شمال ما بود به صورت سونامی پیش در ارتفاع 100 متر به سمت ما می اومد و ما از وحشت، چند آدمای دیگه اونجا بودن که به نظرم هم اومد یکی از افراد که اونجا بود که جوانای محل بود که قبلا خودکشی کرد، به نظرم اومد، حالا مطمئن نیستم، این همین تو ذهنم بود. همه به حالت وحشت و ترس نمی‌دونیم چیکار کنیم، کدوم سمت بریم، چه عکس العمل نشون بدیم. همزمانی که این ترس ایجاد شد دوباره همون صدا فریاد زد، ندا داد که سجده کنید امام زمان داریم.
خب وقتی این صدا اومد در جا، همون لحظه زمین ایستاد، اون حالت لرزش قطع شد و آب دریا آرام به سمت پایین رو زمین نشست و اون حالت سونامی دیگه از بین رفت. و اینجا جالب ببینید این دیوارهایی که اطراف ما بود سختی بودا، ولی ما از این ور دیوار اون ور دیوار هم میدید. یعنی خودم دارم عرض میکنم این ور دیوار اون ور دیوار می شما تو تجربه مختلف دیدید یه طرف میگه آقا من داخل بیمارستان بودم، اتفاق برام افتاد، اون ورش میدیدم و واقعا بنده اینم دیدم. ببینید سال 85 موقع برنامه‌ای در مورد زندگی پس از زندگی امثال این تجربیات نزدیکی من نداشتیم. یعنی اینجا نشینه بودم که من یه ذهنیتی داشته باشم که واسه اون ذهنیت خواب دیده باشم. دوستان عدم مطلع هستن این تقریبا 4-5 سال این اتفاقا داره میفته و این تجربیات داره بیان میشه در رسانه‌های مختلف. خب خدمتتون عرض کنم که همزمانی که این ندا اومد و این آرامش به ما به اصطلاح وجود ما اومد، همزمان اون سمت دیوار هم میدیدیم که آقا، حالا من بعضی موارد نمیتونم بیان کنم، حتما دوستان مطلع هستن که نباید این موارد بیان کرد. فقط این نکته عرض کنم ایشون سوار بر اسب سفیدی که بال میزد میومد، یعنی پرواز میکرد اومد و در امتداد به سمت شرق به سمت حرم آقا امام رضا یه پنجره بود، در صورتی که اون ساختمان واقعی پنجره نداشت، یعنی پنجره که داشت به سمت جنوب بود، ولی این اون لحظه‌ای که ما داشتیم، یعنی خودم داشتم نگاه می‌کردم، پنجره یه پنجره باری بود به سمت ارزم به حضور شما شرق و سر حرم آقا امام رضا بود و همون صدا دوباره ندا کرد سجده کنید. خب بنده سجده کردم و تمام افرادی که اونجا بودن رو سجده کردم. من حالت سجده که بودم سرم آروم برگردوندم و از زیر چشمام مثلا به سمت آقا نگاه کردم که آقا با نگاهش من گفت نگاه نکن، یعنی صحبت نکرد، با نگاهش به من گفت نگاه نکن و بعد سرم برگردوندم و با اینکه سرم پایین بود ولی اونجا رو میدیدم، یعنی سمت آقا رو میدیدم که چیکار داره میکنه. یعنی میشون یک حالت خروجی مانند خروجی که نبود، یه حالت کیف، یه حالت کیف این قدیم ها زمان همون عرب ها یا ایرانی ها اون زمان یک کیف توی ارزم بزرگ دوش خودشون میذاشتن، حالا آذوقه خورجین. آره یه حالت خورجی مانندی دست کرد تو خورجین و یه چیزی ریخ رو زمین، یه چیز شبیه آب. و دیدم همه این به صورت تقلا کردن، به صورت به اصطلاح از هم سبقت گرفتن، دست به این میزدن رو سر کله خودشون. بنده به حالت چارزانو نشستم و حالت مبهوت ماتون بودن، اصلا اینا نگاه اینا چیکار دارن، ببینید چی دارن به تن خودشون میمالن. و همین حالت که بودم دیدم آقا دوباره دست کرد تو خورجینش و زمانی که دست رو میکرد تو خورجینش من میدیدم، با اینکه پشت سر من بود، یعنی حالت سمت راست من بود، من به سمت شمال بودم، ایشون به سمت آقا به سمت ارزم بردوشون شرق بنده بود، ولی من میدیدم دستشو کرد داخل خورجین، یه چیزی شبیه آب بسیار زلال ولی این خود غلیظ‌تر بود، اینو آورد بالای سرم وایساد و ریخت روی گردنم. زمانی که این ریخت روی گردنم از خنکی اون آب یهو از خواب بلند شدم. وقتی هم که بلند شدم دیدم کل گردنم، کل لباسم و بالشت زیر سرم خیسه. خب دیگه بلند شدم، لباس اینو پوشیدم دیگه، بعد از اذان صبح شده بود، حالا یا خاطرم نیست نمازم خونده بودم یادم نیست، ولی حرکت کردم به سمت مدرسه. خب من کلاکاسکت میذاشتم، وقتی حرکت کردم دیدم این کلاکاسکت عرق میزنه، کلاکاسکت دادم به سمت بالا، دیدم چشام یهو سر اشک میاد. شما این سرم رو که اگه دیده باشید شلنگی داره، شلنگ بسیار نازکی داره، این آبی که از این شلنگ میاد دو تا چشام با همون اندازه آب میومد، یعنی به قطر شلنگ‌های سرم. خب من اینجا هنوز مات و مبهوت بودم، هنوز گیج بودم، تو همون عالم خواب بودم، نمی‌دونستم چه اتفاقی برام افتاد. خب رفتم سر کلاس که درس شروع کردم و یکی از بچه‌ها من گفت آقا شما چرا گریه می‌کنید؟ گفتم من گریه نمی‌کنم، نمی‌دونم چرا اشک میاد و بند نمیاد. خب اون کلاس تموم شد و این اشک کماکان داشت میومد، حالا کمتر بیشتر میومد، قطع نشده بود. خب من اومدم منزل و اونجا خانومم بود، اونجا مادرم بود، برای مادرم تعریف کردم که مادرم گفت ان شاءالله خیره، نمازت رو سر موقع بخون، سر وقت بخون، ان شاءالله خیره. که خانومم اینجا یهو به من اشاره کرد تو گردن بلت کو آتلت کو، تو این تعبیر خوب دیدی شفا گرفتی. و من تازه به اصطلاح اون تمرکز رو خودم حس کردم، آره به اصطلاح دوزاری افتاده با اون داستان، آره همین چیزیه، چون واقعا هنوز گیج بودم، اون تا اون جمله رسما نشنیده بودم، گیج اون خواب بودم، هنوز تو عالم بودم. خب 2 روز گذشت، اون زمان موبایل نبود، ما تلفن ثابت داشتیم، از مطب دکتر تماس گرفتن، آقا شما برای به اصطلاح سید نوبت احمد چرا نیومدید؟ که من عرض کردم خوب شدم. همزمان که داشتیم یعنی چی خوب شدی؟ یعنی چی خوب شدی؟ همزمان داشتیم با هم صحبت می‌کردیم، دکترم صدای ما رو میشنید
که دکتر اومد گوشی گفت آقا شما چی میگی؟ خب یعنی چی؟ شما احتمال داره به عصب فشار و عصب ستون قطع شده باشه، احتمال قطع نخود داره، تکون نخور، من آمبولانس میگیرم میام دنبال. آقا حالا ایشون نمیدونه جریان چیه. گفتم آقا نه اصلا این چیزی متأسفانه نیست، خوب شد، مشکل نداره. خلاص از ایشون اصرار از من انکار، آخرش به ما گفت که آقا حتما همین الان بلند شو بیا. اون خب موقع وسیله عیوزه و موتور بود، ایشون گفت که حتما باید با آژانس با موتور نیای. گفتم باش، ولی خب آخر کار خودم که با موتور رفتم. ایشون من بنده رو برد، یادم بود به اصطلاح ام‌آرآی گرفت، سی تی اسکن، اینا همه کار انجام داد دیگه، هرچی اون لازم بود انجام داد و دست من گرفت برد تو اتاق خصوصی خودش. یه میز طویلی داشت، اون سر میز ایشون نشست، این سر میز بنده. یه عکس‌ها رو نگاه می‌کرد، هی بنده نگاه می‌کرد، یه عکس‌ها رو آزمایشات بنده نگاه می‌کرد. گفت تعریف کن. خب من چون مراجعات مختلف با ایشون داشتم می‌دونستم ایشون از این لحاظ اعتقادی نسبت به این چیزها نداره. مونده بودم براش تعریف کنم یا نکنم. خب ایشون اصرار کرد، بود ما دکتر من یه چیزی براتون تعریف می‌کنم، اعتقاد داری نداری کار ندارم، خواهشم بعد چیزی نگو. خلاصه براش تعریف کردم و زمانی که تعریف می‌کردم این لرزش شونه‌اش احساس کردم، یعنی فهمیدم که ایشون هم داره ایمان میاره، حداقل ایمان نیاور داره ایمان میاره و با صدای بغض آخرش گفت که من نمیدونم چی بگم، فهمیدم همینقدر بهت بگم که خدا خیلی دوست داره. خلاصه این اتفاق هم اصطلاح برام افتاد، حالا به صورت خواب بود، ولی به نظر من این دوستانی که تجربه نزدیک روحشون از بدن جدا شد و تو اون حالت اغما رفتن، این خواب دقیقا برای همون حالت داشت. من اونجا دیوارهایی که وجود داشت مانع نشد من اون سمت نبینم، یا همین آبی که روی گردنم ریخت، وارد این دنیای مادی شدم، لباسم خیس بود، بالش سرم خیس بود و گردنم خیس بود. یک تجربه بسیار عالی برای من بود که همین اتفاق باعث شد زندگی من دگرگون. ببینید هر انسان برای خودش اعتقاداتی داره، تو این مسیر زندگی که پیش میاد یه سری باعث میشه اعتقاداتشون سست بشه، یه سری اتفاقات باعث میشه اعتقاداتشون قوی بشه. به نظر من اون کسی که بتونه از این اتفاقات درس بگیره، لزوم نداره حتما ببینید معجزه که اتفاق میفته قرار نیست برای همه اتفاق بیفته. این شفا گرفتن ها، این تجربیات قرار نیست برای همه اتفاق بیفته. اگر کسی که قرار باشه با تلنگر بیدار بشه و راه راست رو پیدا کنه و روشنی رو پیدا کنه، با تجربه دیگران استفاده کنه. شما الان بنده مثلا تو یه کاری استادم، تو یه کاری خبرم، تجربه دارم، قرار نیست برم همه کارها رو تجربه کسب کنم، بخوام به حدی برسم که گره از کار خودم واکنم، مشکلات خودم رو حل کنم. هر کس تجربه‌ای داره، یکی بناس، یکی نقاش، یکی معلم، یکی معمار، از تجربه هم استفاده میکنه. غیر از اینه ما الان نمیدونم یه تولیدی داریم، قرار نیست همه تولیدی رو ما داشته باشیم. ایران یه تولیدی داره، اروپا یه تولیدی داره، از تولیدات هم دیگه استفاده میکنه، به اون نهایت غایت سلام غایتی که دوست دارن میرسه، به اون آرامشی که دوست دارن، به اون انتظار توقعی که دوست دارن میرسن. لذا دوستانی که میشنون این تجربیاتو منتظر این نباشن که حتما تو زندگیش اتفاق بیفته اینا ایمان بیارن، ده همه نشانه است. حالا من یه تجربه‌ای یکی از دوستان برای من تعریف کردن، من خیلی دوستم اون تعریف کنم چون خیلی مشابه تجربه شماست. این دوستی هم که عرض میکنم یکی از مهمانان فصل 4 برنامه زندگی پس از زندگی بودن. یکی از برنامه‌های معروفش، من اسمشون رو نمیتونم بیارم، پارسال بعد از عید بود، من منزلشون رفتم که توی برنامه ما شرکت کنم، ولی بنا به دلایلی نشد. برای من تعریف کردن، ادامه تجربهشون رو برای من تعریف کردن که آنچه که در زندگی پس از زندگی گفتن، حالا بعدش این اتفاقات هم برای من افتاد که دیگه اونجا من بازگو نکردم. ایشون بعد از اینکه تجربه نزدیک به مرگ پیدا میکنن دچار عارضه سرطان میشن و مراجعه میکنن به پزشک. پزشک هم بهشون میگه که امیدی دیگه نیستش، این تموم شده است. نظر من این چیزی که بر شما اتفاق افتاده تموم شده، ما هیچ کاری نمیتونیم براتون انجام بدیم. دکتر گفتش که این چیزی که من میبینم دیگه تمومه، یعنی خیلی هم رو راست بهش گفته بود، یعنی خودش اصلا این رو خواسته بود که براش توضیح بدن. و ایشون برمیگردن خونه و به اون دو فرشته یا دو موجود ماورایی که در اون سمت ملاقات کرده بودن بهشون میگن که یا همین الان تمومش کن
و مرگ من رو به من بده تا من برم پیش همسرم، یا اینکه شفای من رو به من بدید. و میگه همون لحظه که رو مبل نشسته بودم، دقیقا همچین حالتی رو مبل نشسته بود، مبلش هم به من نشون داد. یه مبل یه نفری بود بغل آشپزخونه و میگه که احساس کردم 2 نفر پشت سر من وایسادن. اینجا اوپن آشپزخونه، جلوش مبل بود. احساس میگه کردم 2 نفر پشت تاپسن. همون 2 نفری هم میگه بودن که من اون سمت ملاقاتشون کرده بودم و اونجا مشایعت و همراهی میکردن. میگه من خشکم زده بود، نمیتونستم تکون بخورم، حتی نمیتونستم برگردم عقب رو نگاه کنم یا حتی در زاویه دیدم چشم رو بگردونم اینور اونور. میگه احساس کردم یه سطل آب سرد از بالای سر یکیشون خالی کرد روی فرق سرم و سرم شروع کرد خیس شدن، شر ریختن. و میگه همون لحظه من احساس کردم که این اتفاق، خونم تنها بودش، هیچ کس نبودش، سنشون هم بالاسیشون. میگه همون لحظه گرفتم آبو به این صورت که نریزه و کشیدم روی صورتم. میگه میدونستم اونان و میگه مطمئن بودم که شفامو گرفتم و از خونه اومدم بیرون و اومدم داخل کوچه. دیدم نه همه چی واقعیه، اون چیزی که برام اتفاق افتاده واقعیه. من خیسم بودم، خیس آبم بودم. میگه مطمئن بودم دیگه شفامو گرفتم. فردا پس فردایش بود، رفتن همون دکتر که نزدیک شهرشون بود و دکتر به سان یک موجود انقدر میگه دهنش باز مونده بود و چجوری امکان داره این اتفاق افتاده باشه ظرف 2 روز کاملا عارضه از بین رفته باشه. میگه تو اصلا امیدی به زندگیت دیگه نبود، با توجه به سنت هم اون تراوت و نشاط رو نداشت اون بدنت که بخواد با بیماری مثلا مقابله کنه و بیماری از بین بره. و یک شخصی که خودش به خودش میگه پیرمرد و خیلی عجیب شفا پیدا کرد بعد از البته تجربه نزدیک به مرگش. ایشون خیلی اتفاقات دیگه هم براشون افتاده بود بعد از تجربه نزدیک به مرگشون، ولی خب من این رو چون شبیه تجربه شما بود گفتم که عنوانش کنم. یک مورد دیگه هم هستش، ببینید تجربه گری هستش، من توی ویدیو قبلی هم بهش اشاره کردم. ایشون یک تجربه نزدیکی به مرگ دارن خیلی عجیبه. توی تجربه نزدیکی به مرگشون آینده رو دیدن و اتفاقاتی که در آینده رخ میده. ما خیلی نیاز داریم تا با ایشون مصاحبه انجام بدیم چون تجربهشون خیلی شبیه به تجربه آقا رضاست. آقا رضا که من لینکش رو این بالا باز هم میذارم، برید ببینید. نیاز به کمکتون داریم، نیاز به حمایتتون داریم تا بریم با ایشون مصاحبه کنیم. از طریق این شماره کارت زیر میتونید کمکمون کنید تا ما بتونیم با ایشون مصاحبه رو انجام بدیم چون خیلی مهمه. مطمئنم یکی از بهترین ویدیوهای ما میشه چون خیلی هم جذابه هم که مهمه. به هر حال حتی اگه در آینده همچین اتفاقاتی نخواد هم بیفته، بهتره که ما مراقب باشیم دیگه. 50-50 مراقبت کنید. و اگه تجربه نزدیکی به مرگ دارید حتما برای ما ارسالش کنید. این آیدی این زیر یا شماره تماسی که این زیر براتون نوشته میشه مربوط به تلگرام، آیدی مربوط به تلگرام. شماره تماس هم که شماره تماس میتونید تماس بگیرید، پیامک بدید، واتساپ کنید، تلگرام کنید، روبیکا کنید، ایتا بیتا گیتا همه رو ما داریم. خیالتون راحت باشه میتونید تا همه اینا بر ما ارسال کنید. خیلی ممنون، متشکرم جناب قلابیان عزیز. تا انتظار یک ویدیو دیگه، خدا نگهدار.